سلام دوستان. در مورد نقطه سر به سر میخواستم خدمتتون این ویدیو رو ضبط کنم و تقدیم کنم خدمتتون. نقطه سر به سر یا break even point چه نقطه‌ای هست و چه مفهومی داره و در بحث‌های تحلیل ریسک پروژه و توجیه پذیری پروژه چه جایگاهی داره. عرض کنم خدمتتون که نقطه سر به سر یا break even point که مخففش BEP هست در واقع ظرفیت تولیدی رو نشون میده که تو اون ظرفیت تولید هزینه‌های تولید با درآمدمون برابر میشه. ما اگر یه نموداری داشته باشیم به این ترتیب که عرض کنم خدمتتون محور افقیش ظرفیت تولید و محور عمودی هزینه‌ها باشه و ما نمودار هزینه و درآمد رو اینجا ترسیم بکنیم، نقطه‌ای که معنی تلاقی هزینه و درآمدها هست بر اساس ظرفیت تولید بهش میگن نقطه سر به سر. پس یه بار دیگه من خدمتتون عرض می‌کنم که نقطه سر به سر نقطه‌ای و یا ظرفیت تولیدی است که تو اون ظرفیت تولید هزینه‌های تولید با درآمدمون از محل فروش محصول با هم برابر هستن. هزینه‌های تولید از دیدگاه میزان وابستگیشون به ظرفیت تولید به دو بخش تقسیم میشن: هزینه‌های ثابت و هزینه‌های متغیر. هزینه‌های ثابت چه هزینه‌هایی هستن؟ هزینه‌هایی که به ظرفیت تولید وابستگی ندارن و هرچقدر ظرفیت تولید افزایش و یا کاهش پیدا می‌کنه این هزینه‌ها درشون تغییر ایجاد نمیشه، بهش میگن هزینه‌های ثابت تولید. مثل هزینه رهن محل اجرای پروژه، هزینه‌های اداری، عرض کنم خدمتتون که حقوق پرسنل اداری و بخش‌هایی از هزینه‌هایی که اصلا وابسته به ظرفیت تولید نیستن و بر اساس نوسانات ظرفیت تولید تغییر درشون ایجاد نمیشه، به اینها میگن هزینه‌های ثابت تولید. حالا در مقابل هزینه‌های ثابت تولید ما هزینه‌های متغیر تولید رو داریم. هزینه‌های متغیر تولید نمودارشون بر اساس ظرفیت تولید همچین نموداری خواهد بود که عرض کنم که هر چقدر ظرفیت تولید افزایش پیدا میکنه این هزینه‌های متغیر به تناسب اون افزایش پیدا میکنن. یکی از بارزترین هزینه‌ها تو بخش هزینه‌های متغیر تولید مواد اولیه. قاعدتا هر چقدر ظرفیت تولید شما افزایش پیدا کنید و حجم بیشتری از محصول رو شما تولید داشته باشید به تناسب اون هزینه متغیر تولید هم افزایش پیدا میکنه. مجموع هزینه‌های متغیر و هزینه‌های ثابت کل هزینه‌های جاری یا هزینه‌های تولید یا Total Operating Expenditures OPEX مخفف عبارت Operating Expenditures یا Operating Expenses هستش. در واقع هزینه‌های جاری و هزینه‌های تولید رو تجمیعش در این آیتم بیان میشه. مجموع هزینه‌های ثابت و هزینه‌های متغیر هزینه‌های ثابت تولید، هزینه‌های OPEX و یا هزینه‌های تولید رو به ما میدن. همونجور که مشاهده میکنید مجموع اینها عرض کنم که توی نمودار مشخص شده. حالا اگر ما بیایم نمودار درآمد رو توی این محورها ترسیم بکنیم، نمودار درآمد یا ریونیو به این ترتیب خواهد بود. در واقع درآمد یا فروش حاصل ضرب میزان تولید در قیمت فروش محصول خواهد بود. حاصل ضرب این دو تا ریونیو رو به ما میده. همونجور که مشاهده میکنید در واقع هر چقدر که ظرفیت تولید به این ترتیب افزایش پیدا میکنه به تناسب اون در محور فروش یا درآمد اون هم افزایش پیدا میکنه و عرض کنم خدمتتون که این نشون دهنده این هست که با افزایش ظرفیت تولید درآمدهامون تغییر میکنه. حالا وقتی که این دوتا رو با هم مقایسه بکنیم یعنی ما ظرفیت درآمد رو با هزینه‌های تولید مقایسه بکنیم، توی نقطه اینا با هم تداخل دارن که به این نقطه میگن نقطه سر به سر. این نقطه یعنی تو این ظرفیت از تولید درآمدها و هزینه‌ها با هم برابرن. این نقطه سر به سر هست. همونجور که مشاهده میکنید توی زیر نقطه سر به سر، یعنی وقتی که ظرفیت تولیدمون کمتر از نقطه سر به سر باشه تو این منطقه درآمدهامون کمتر از هزینه‌هامون هست و ما توی منطقه ریسک پذیر و تو منطقه زیان قرار داریم. این منطقه رو که الان من با خودشون مشخص میکنم خدمتتون، در واقع این منطقه نشون دهنده این هست که تو این منطقه ما درآمدهامون کفاف هزینه‌هامون رو نمیده. درآمدها کمتر از هزینه‌ها هست و ما متحمل زیان میشیم. بر این اساس
ما تو این منطقه ریسک پذیر قرار داریم و پروژه تو این منطقه اصلا توجیه نداره. ولی هر چقدر که ما ظرفیت تولید رو افزایش میدیم و از نقطه سر به سر فاصله میگیریم، تو این منطقه قرار میگیریم که تو این منطقه در واقع درآمدمون بیشتر از هزینه ها هست و پروژه تو این منطقه توجیه پذیر است. حالا چرا توی این ظرفیت تولیدهای پایین پروژه توجیه نداره و تو ظرفیت‌های تولید بالا پروژه توجیه داره؟ علتش این هزینه‌های ثابت. هزینه متغیر قاعدتاً چقدر ظرفیت تولید شما افزایش پیدا می‌کنه، هزینه‌های متغیر هم افزایش پیدا می‌کنه، درآمد هم افزایش می‌کنه، کاملا به صورت خطی است. ولی این هزینه‌های ثابت هست که باعث میشه که ما تو ظرفیت تولید کم و تو منطقه ضرر قرار بگیریم. چون این هزینه‌های ثابت وابستگی به ظرفیت تولید ندارن، وقتی که ظرفیت تولید کم باشه تاثیر خیلی زیادی رو قیمت تمام شده محصول داره. مثلا شما هزینه‌های اجاره ساختمون رو که روی تعداد 5 محصول تولیدی مثلا تقسیم می‌کنید، رقم خیلی بزرگتری خواهد بود نسبت به زمانی که روی 100 تا محصول تولیدی تقسیم می‌کنید و باعث میشه که تو ظرفیت‌های تولید کم ما قیمت تمام شده محصولمون بیشتر باشه و زیان خیلی بیشتری داشته باشیم. وقتی که ظرفیت تولیدمون رو افزایش میدیم باعث میشه که ما از قیمت تمام شدهمون تا حد امکان کاهش پیدا بکنه و حاشیه سود بین فروش محصولمون با قیمت تمام شده افزایش پیدا کنه و در کل فرآیند توجیه پذیر باشه. ما توی بحث توجیه پذیر پروژه و تحلیل ریسک پروژه این نقطه سر به سر رو به دست میاریم و مقایسه میکنیم که این پروژه توی منطقه مثبت قرار داره، یعنی ظرفیت تولید ما بیش از نقطه سر به سر هست، یا ظرفیت تولید ما کمتر از نقطه سر به سر. هر چقدر که از نقطه سر به سر فاصله داشته باشه نشون دهنده اینه که پروژه ریسک خیلی کمتری داره. ولی هر چقدر که بیاد پایین توی محدوده قرار بگیره نشون دهنده این است که اگر به هر دلیلی ظرفیت تولیدی که پیش بینی کردیم اونجا تحقق پیدا نکنه و کمتر بشه، پروژه تو منطقه زیان قرار داره و پروژه ریسک بیشتری داره. پس پروژه هایی که از نقطه سر به سر فاصله زیادی دارن، ظرفیت تولیدشون از نقطه سر به سر فاصله زیادی داره، ریسک کمتری دارن. اون پروژه هایی که در نزدیکی نقطه سر به سر و یا زیر نقطه سر به سر قرار دارن قاعدتاً ریسک خیلی بالایی دارن. اونایی که زیر نقطه سر به سر قرار دارن اصلا تو منطقه زیان. حالا فرمول محاسبه نقطه سر به سر به چه ترتیب هست؟ اینجا فرمول محاسبه نقطه سر به سر برای شما ارائه شده. از این متغیرها و پارامترها برای محاسبه نقطه سر به سر استفاده میشه. TFC مخفف Total Fixed Cost یا کل هزینه‌های ثابت تولید است. TVC مخفف Total Variable Cost یا کل هزینه‌های متغیر تولید. ما برای به دست آوردن نقطه سر به سر باید کل هزینه ثابت تولید و کل هزینه متغیر تولید رو به دست بیاریم. پرایس قیمت فروش محصول رو داشته باشیم، حجم تولید رو داشته باشیم تا بتونیم QAB رو به دست بیاریم. تو این پارامترها ما این پارامترها معلوم هست و ما می‌خوایم QAB رو به دست بیاریم. حالا نحوه به دست آوردن این فرمول خارج از این بحث هست و در توضیح در مورد اینکه به چه ترتیب به این فرمول رسیدیم رو خدمتتون نمیدم، ولی فعلا این فرمول رو داشته باشید برای محاسبه نقطه سر به سر. پس برای به دست آوردن نقطه سر به سر QAB مساوی توتال برای کاست تقسیم بر پی منهای توتال برای کاست تقسیم برای Q. وقتی که QAB رو به دست آوردیم ما میایم این نسبت رو به دست بیاریم. این نسبت یا break even point ratio حاصل تقسیم QAB به Q. برای یک پروژه فرضی اینجا نسبت سر به سر از سال اول تا سال 50 به دست اومده. همونطور که مشاهده میکنید سال اول برای این پروژه فرضی 120% هست. جلوتر که میریم این نسبت کاهش پیدا میکنه. تو ردیف پایین هم ریسک پذیری پروژه رو با رنگ‌های قرمز تا سبز مشخص کرده. قاعدتا هر چقدر که رنگ قرمز تر تو این تیپ قرار بگیره پروژه تو منطقه ریسک است، هر چقدر که از این نقطه فاصله بگیره تو نقطه هست که ریسک خیلی کمتری داره. حالا چرا اینجا قرمز هست چرا اینجا سبز هست؟ وقتی که نسبت QB به Q 120% محاسبه شده یعنی اینکه QB بزرگتر از Q هست. خب وقتی QB بزرگتر از QB باشه یعنی ما تو این نقطه اینجا QB بزرگتر از Q هستش، یعنی Q تو این منطقه است،
QB هم که اینجاست. وقتی نسبت QB به Q بزرگتر از 100% باشه، این QB بزرگتر از Q و توی منطقه ریسک پذیر قرار می‌گیره و پروژه قاعدتاً ریسک خیلی زیادی داره. و جلوتر که می‌بینیم مثلا وقتی روی 1% هست، یعنی تقریبا QB روی با Q با هم برابر هستن، یعنی ما توی تولیدی که الان برای کارخونه در نظر گرفتیم همون تولید در نقطه سر به سر هست. و جلوتر که میریم در واقع بهترین نقطه الان اینجا 60% هست، نشون دهنده این هست که ما ظرفیت تولیدمون خیلی بیشتر از ظرفیت تولید در نقطه سر به سر، یعنی باعث میشه که هر چقدر که ما به دلایل مختلف نتونیم به ظرفیت تولید Q برسیم، تا 40% اینجا ما جا داریم که ظرفیت تولیدمون کاهش پیدا بکنه، ولی باز هم تو منطقه تولیدپذیری قرار داشته باشه. این نشون دهنده این هست که ریسک پروژه تو این سال خیلی کاهش پیدا میکنه و ما 40% جا داریم که ظرفیت تولیدمون به دلایل مختلف کمتر بشه. پس نسبت به سربسر هر چقدر که عدد کوچکتری باشه، نشون دهنده اینه که ما در نتیجه با ریسک‌پذیری کمتری داریم. حالا اینجا من یه مثال خدمتتون قرار دادم برای محاسبه بریک ایون پوینت یا نقطه سربسر. یک پروژه‌ای هست که ظرفیت تولیدش 500 در سال هست، نقطه قیمت فروش محصول 800 دلار تن است و این هم آیتم های تشکیل دهنده هزینه تولید ما اوپکس ما شامل رو متریال، مواد اولیه، تجهیزات، هزینه تعمیرات، نگهداری و هزینه حقوق که اینا هر کدوم سالیانه این ارقامی هست که اینجا پیش بینی شده برای این پروژه فرضی. حالا بخشی از این هزینه‌ها در هر کدوم از این آیتم ها متغیر هست و بخشیش ثابت هست. حالا ما چجوری امکان نقطه سربسر رو برای این پروژه حساب بکنیم؟ به این ترتیب که من بر ادامه کار رو میام توی اکسل براتون اجرا میکنم. توی اکسل میام اینجا میام میخوام اینجا توتال فیکس کاست رو به دست بیارم. فیکس کاست ما اول وریبل کاست رو محاسبه میکنم. وریبل کاست ما مساوی میشه درصد متغیر ضرب در هزینه. بنابراین از 50,000 تا کلش متغیر هست. قاعدتا کل مواد اولیه 100%ش متغیر. ولی آیتم های دیگه که اینجا هستن مثلا یوتیلیتی 80%ش متغیر زده، تعمیرات نگهداری 40%ش متغیر زده، حقوق دستمزد رو 10%ش متغیر زده. خب من اگه بیام هزینه های متغیر رو حساب کنم، توتال وریبل کاست من به این ترتیب به دست میاد عدد 98,000. حالا من میام اینجا فیکس کاست رو به دست میارم. قاعدتا فیکس کاست من خواهد شد کل هزینه، این هم بخش متغیر، اینم کل فیکس کاست من به دست میاد، این هم سامیشنش رو من اینجا میگیرم. این شد توتال فیکس کاست، این شد توتال وریبل کاست. من فرمتشون رو با هم یکی میکنم، این عدد رو اینجا هایلایتش میکنم. خب حالا من اگر بخوام QAB رو به دست بیارم، QAB رو بخوام به دست بیارم، همونجوری که میدونید بیرم اگر بخواید اندیس بکنید توی عرض کنم که اکسل، شما باید برید توی فرمت. خب من کنترل 1 رو بزنید که میره رو فرمت. بعد این رو من میام سابسکریپت میکنم، این بی رو QB به شکل اندیس میشه. خب این فرمول به چه ترتیب هست؟ توتال فیکس کاست تقسیم بر پرانتز باز پرایس منهای پرانتز باز توتال وریبل کاست تقسیم بر کیو پرانتز بسته پرانتز بسته. ببینید طبق استاندارد فرمول نویسی توی اکسل، اول اون فرمول هایی که توی پرانتز قرار دارن اول اونا انجام میشن، بعدش میاد فرمولی که بدون از پرانتز قرار دارن انجام میشه. ضمن اینکه ضرب و تقسیم هم نسبت به جمع و منها اولویت دارن، اول ضرب و تقسیم میشه بعد جمع و منها انجام میشه. در مورد این بحث‌ها توی ویدیو دیگه میتونم خدمتتون توضیحات بیشتری بدم. الان به این ترتیب ما به دست آوردیم QAB مون شد 183. حالا ما اگر بخوایم نسبت بگیریم به پوینت
ریشیو بخوایم به دست بیاریم میشه تولید در نقطه سر تقسیم بر تولیدی که الان برای پروژه وجود داره. تو این حالت نشون میده که این نسبت 37% هست و در واقع پروژه توی منطقه سبز قرار داره و ریسک خیلی کمی داره. بدین ترتیب ما خدمتتون توضیح دادیم که چطور میتونیم نقطه سر رو برای یک پروژه سبزی به دست